سلام، به سالید ورک زون خوش اومدید. من محمد رضا هستم و با پارت آخر آموزش تب اسکچ در خدمتتون هستم. برای حمایت از من ویدیو رو لایک کنید، کانال رو سابسکرایب کنید و زنگوله هم بزنید. بیشتر از این وقتتون رو نمیگیرم و بریم سراغ آموزش. یه سری ابزارها باقیمون توی تب اسکچ که میریم اونا رو با هم کار میکنیم. یه اسکچ توی حالا صفحه فرانتی میایم ایجاد میکنیم. ابزار لینیر اسکچ پترن رو میخوایم با هم کار کنیم. میایم به فرض یک دایره ایجاد میکنیم به این صورت. ببینید بعضی وقتا ما به تعداد زیادی سوراخ توی یک قطعه داریم. خب مثلا 20 تا سوراخ، ما نمیایم 20 تا سوراخ رو دستی ایجاد کنیم، 20 تا مثلا دایره بکشیم و بیایم کاتش بدیم. میایم یک دایره میکشیم و بقیهشون رو پترن میکنیم و از دستور لینیر اسکچ پترن میایم استفاده میکنیم. میام روی این لینیر اسکچ پترن کلیک میکنم. ببین قبل اینکه من از بالا به پایین بیام بهتون ابزارها رو بگم، اول بیام اینو بگم entities to pattern. entities to pattern در واقع شما میایید اون ترسیمتون رو انتخاب میکنید. من الان دیلیتش کردم چون خودش خودکار اومد دایرمون انتخاب کرده بود. میام دایرمون رو انتخاب میکنم. خب حالا بیایم از بالا دونه دونه با هم کار کنیم. تو قسمت دایرکشن یک ببینید توی نوشته X در واقع محور X داره برای ما کپی میکنه در راستای محور X. خب اگر من این گزینه رو بزنم در واقع برعکس میشه جهتش، یعنی در جهت منفی X داره برای ما پترن میکنه. خب توی قسمت پایینی میتونیم فاصلهش رو در واقع فاصله پترن رو مشخص کنیم. الان فاصله رو 10 میلیمتره میتونیم بزنیم 30 میلیمتر مثلا. خب اگه تیک گزینه پایینی رو در واقع فعال کنیم Dimension X Spacing، خب بعد از پترن میاد به ما این فاصله 30 میلیمتر رو نشون میده. با حالا دایمنشن میاد نشون میده که آقا این فاصله 30 میلیمتر پترن شد. این از این. تو این قسمت شما تعداد پترنتون رو مشخص میکنید. الان تعداد روی 2 تاست. میام تعدادش رو بیشتر میکنم. مثلا 6 تا. الان 6 تا دایره برای ما در راستای X پترن شد. دقت داشته باشید این 6 تا پترن با خود ترسیم اولیه‌تون حساب شده. 1 2 3 4 5 6. پس 6 تا خود ترسیم اولیه‌تون حساب میشه. در پایین دیسپلی اینستنس کاونت که در واقع میاد تعداد این دایره ها رو نشون میده. اون 6 تایی که در واقع پترن کردید و بعد از ایجاد پترن میاد نمایش میده که مثلا 6 تا پترن شده. توی قسمت پایین شما میتونید زاویه بدید به این پترنتون. الان رو 360 درجه است. مثلا من میام پایین تر و مثلا میام دستی بهش میدم 180 درجه. میبینید اومد این ور در واقع ایجاد کرد. خب مثلا میدم 90 درجه. اومد به سمت بالا برای من ایجاد کرد. حالا من رو همون 360 درجه نگه میدارم و پس توی این قسمت میتونید زاویه بدید. این قسمت هم در واقع میاد فیکس میکنه اون مقدار زاویه‌تون. توی قسمت دایرکشن تو شما یک محور دیگه هم میتونید انتخاب کنید به پترنتون و الان رو محور ایگرگه، یعنی به سمت بالا شما میتونید پترن کنید. چون تعدادش رو یکه نشون نمیده. من اگه تعداد ببرم بالاتر ببینید تو راستای ایگرگ داره برای من پترن میشه. میام فاصلش هم 30 میلیمتر قرار میده. خب این قسمت هم مانند قبلی میاد اون دایمنشن اون فاصله 30 میلیمتر رو برای من تو راستای ایگرگ نشون میده. من میام تعدادش رو برابر با همون 6 میکنم. الان 6 تا دایره توی راستای X داریم، 6 تا هم تو راستای ایگرگ داریم. این قسمت هم مانند قسمت های بالایی هستن دیگه. این هم میتونیم بهش زاویه بدیم و به همون شکله. من میام کلیک میکنم.
میبینید که برای من اون دایره اولی که این باشه اومد توی راستای X و Y برای من پترن شد. این تیک های دایمنشن اسپیسینگ و دایمنشن ایگرگ اسپیسینگ و این هم اون تعدادیه که ما فعال کردیم 6 تا رو به ما نمایش داده. کنترل Z میزنم. یه گزینه دیگه میمونه که بیام اونم بهتون بگم. دوباره لینیر اسکچ پترن رو فعال کنیم. اینا رو من سریعتر انجام میدم که برم اون گزینه هم بهتون آموزش بدم. خب یه گزینه داره به نام Instances to Skip. شما اینجا در واقع تو این قسمت انتخاب میکنید که کدوم دایره‌تون پترن نشه. خب مثلا من این دایره نمیخوام پترن بشه، یا این دایره، یا این. ببینید وقتی موس رو روش نگه میدارم مختصاتش هم به من نشون میده 2 بعد 4، یعنی 2 تا در راستای محور X و 4 تا هم در محور Y. این مثلا پترن نشه، یا این یا این. میتونید دستی انتخاب کنیم دیگه. من الان اگه کلیک کنم روی اوکی، ببینید که این چند تا دایره‌ای که انتخاب کردم برای من پترن نشده. خب این بوده از لینیر اسکچ پترن. دیلیت میکنم اینا رو، یه سوال رو میزنم که همش هست شد. بریم ابزار سیرکولار اسکچ پترن هم بهتون بگم. ببین حالا توی لینیر اسکچ پترن من یک دایره کشیدم، شما هر چیزی رو میتونید پترن کنید، مهم نیست. میتونید یک مستطیل بکشید، یک لاین بکشید، یک شیش سلی بکشید، فرقی نداره. حالا من این دفعه میام یک شیش سلی رسم میکنم. میام ابزار سیرکولار اسکچ پترن رو میزنم. تو این قسمت مانند قسمت لینیر اسکچ پترن میاین این انتیتیزتون رو در واقع انتخاب میکنید. من این البته چون این 6 زلیه شما مجبورید کل 6 تا زل رو بیاید انتخاب کنید. خب حتی این دایره داخلش هم میتونید انتخاب کنید. توی قسمت اول اینجا که نوشته پوینت -1، این در واقع اومد خودش خودکار مبدأ مختصات ما انتخاب کرد. خب شما اگه یه پوینت دیگه این قسمت داشتید می اومدید مثلا میتونستید اون رو انتخاب کنید به عنوان اون مرکزی که قرار به شکل دایره شکل کپی بشه. تو این قسمت شما میتونید اون مرکز دایره‌تون رو که الان مبدأ مختصات باشه در راستای X یا در راستای Y بیاید حرکتش بدید. من هر دو رو 0 میذارم، حالا فعلا کاری نداریم با اینا. توی این قسمت هم میتونید چون عدد بین 0 تا -360 درجه تا 360 درجه باید باشه، نمیتونستیم بیشتر بدیم. میتونید اینجوری زاویه بدید بهش. من 360 درجه میذارم. یه گزینه داره ایکوال اسپیسینگ که در واقع الان تیکش فعاله. شما اگر این تیک فعال باشه براتون فاصله های این شیش زلی ها نسبت به هم برابره. اگه تیکش رو بردارید که فاصله هاشون متفاوت میتونه باشه. خب پس من تیک ایکوال اسپیسینگ رو میزنم و اکثر اوقات هم ما با فاصله های برابر میایم ایجاد میکنیم پترنامونو. و تو این قسمت شما اون تعدادی که قرار پترن بشه رو میایم ایجاد میکنیم. مثلا رو 4 تا از 4 تا هم با خود ترسیم اولیتون حساب شده، میام تعدادش رو مثلا میکنمش 8. خب این از این قسمت هم در واقع اون زاویه مرکز اون دایره‌تون که داره روش پترن ایجاد میشه رو میتونید زاویهش رو تغییر بدید. اینم به این شکل. یه گزینه هم داره Instances to Escape که در واقع مثل همون بخش لینیر اسکچ پترن میتونید انتخاب کنید کدومشون پترن نشه برات. اوکی رو میزنم و میبینید همچین شکلی برام ایجاد شد. یه چیزم سریع بهتون بگم. مثلا الان پوینت روی مرکز در واقع مبدأ مختصاتمون بود. من یه پوینت میام اینجا ایجاد میکنم، به فرض یک دایره هم میام ایجاد میکنم. حالا میام سیرکولار اسکچ پترن رو انتخاب میکنم. تو این قسمت به جای این مبدأ مختصات میام این پوینت رو انتخاب میکنم. ببینید که حالا نسبت به این پوینت داره سیرکولار پترن میکنه برام. اوکی میزنم و به این شکل در واقع ایجاد میشه.
اینم از ابزار سیرکولار اسکچ پترن. بیام یک مبحث مهمی رو بهتون بگم راجع به قیت ها. بیام دو تا لاین ایجاد کنم. بچه من اگه روی یک لاین کلیک چپ کنم، توی نوار سمت چپ برای من تو قسمت اد ریلیشنز یه سری قید ها رو نشون میده. اگه شما روی هوریزنتال کلیک کنید، در واقع خطتون افقی میشه. خب حالا روی ورتیکال کلیک کنید، میبینید که براتون ارور میده. چرا؟ چون که ما به طور همزمان نمیتونیم یک خط رو فوقی و عمودی کنیم. در همین به من ارور اوور دیفاین میده. پس شما باید یکیشو حذف کنید. الان فقط هوریزنتاله. میام هوریزنتال رو حذف میکنم و قید ورتیکال رو بهش میدم. الان لاینم به شکل عمودی در واقع ایجاد شد. الان اگه روی هوریزنتال بزنم به هم ارور میده. چرا؟ چون که نمیتونه همزمان هم ورتیکال باشه هم هوریزنتال. این رو حذف میکنم. از این قسمت شما میتونید قیداتون رو حذف کنید. یه گزینه داره فیکس که از این استفاده نمیکنیم، که در واقع میاد همون جایی که لاینتون ترسیم شده همونجا فیکسش میکنه. ما از این استفاده نمیکنیم. این از قیدهایی که روی یک لاین ایجاد میشه. حالا شما اگر بیاین روی لاین کلیک چپ کنید و کنترل رو نگه دارید و روی لاین دیگه هم کلیک کنید، یه سری قیدهای دیگه براتون اینجا ایجاد میشه. هوریزنتال و ورتیکال که گفتیم. کولینیر که میاد چیکار میکنه؟ میاد امتداد میده این دوتا خط رو به هم دیگه. الان توی این دوتا خط و یه راستا در امتداد یکدیگر است. خب کنترل زد میزنم. اینو جلوتر با هم بیشتر باش آشنا میشیم. پرپندیکولار که میاد عمود میکنه نسبت به این لاین. در واقع الان این لاین من اگه بیارم اینجا واضح تر میشه. نسبت به این لاین در واقع عمودش. خب کنترل زد میزنم. بیام در واقع این قید فیکس رو بردارم، یک زاویه بهش بدم که قیدها مشخص بشه. دوباره کلیک میکنم، کنترل نگه میدارم، روی یک لاین کلیک میکنم. گزینه بعدی پارالله که در واقع میاد دو تا لاین رو به هم نسبت به هم موازی میکنه. الان این دو تا لاین نسبت به یکدیگر موازی هستن. اگر این به فرض قید هوریزنتالش رو برداریم به این شکل به فرض باشه، حالا بیایم این لاین رو کنترل نگه داریم، این لاین رو کلیک کنیم و حالا موازیش کنیم. ببینید که به این سمت موازی شده. حالا من بیام اینو طولش رو یکم بیشتر کنم، دوباره کلیک چپ کنم روی این، کنترل نگه دارم. یه قسمت داره یک قید داره به نام ایکوال که در واقع میاد دو تا لاین رو مساوی هم میکنه طولشون رو. ایکوال رو میزنیم ببینید که مساوی شدن. ما بیام یک دایمنشنی بدیم به این لاینمون، مثلا 1000 تا. خب اگر این لاین رو طولش رو بکنمش 800، این لاین هم باش در واقع 800 میلیمتر میشه. چرا؟ چون من قید ایکوال رو بهش دادم. اینا دیگه همیشه با هم ایکوال هستن یا برابر هستن. میام دوتا رو پاک میکنم. خب ما قیدهایی که دو تا لاین میتونن نسبت به هم دیگه داشته باشن رو با هم کار کردیم. حالا بیایم یک دایره بکشیم و یک لاین هم به این شکل. ببینیم که یک دایره و لاین چه قیدهایی میتونن با هم دیگه داشته باشن. میام روی لاین کلیک چپ میکنم و کنترل نگه میدارم، روی دایره هم کلیک میکنم. ببینید که یک قید تنجنت برای من ایجاد شد یا همون قید مماسی. اگر من کلیک کنم این دایره رو خط با هم دیگه مماس میشن. خب ببینید حرکتش هم میتونید ببینید. اگر روی این لاین کلیک کنم این قید مماسی برام اینجا نمایش داده میشه. بچه‌ها من خودم اینجا یه گزینه داره hide all types. خب این قسمت شما میتونید انتخاب کنید که چیا براتون هاید بشن، چیا براتون نمایش داده بشن. من اومدم اینو هایدش کردم.
view sketch relations در واقع قسمت قیدها هستن. شما اگر اینو فعال کنید میاد قیدها رو بهتون نشون میده. خب الان اینجا برامون قید مماسی رو نشون داده. من اینو غیر فعالش کردم چون نمیخوام ترسیمم شلوغ باشه. پس شما اگر میخواید اینو فعال کنید یا غیر فعالش کنید. خب پس این بود از قیدی که یک لاین و یک دایره میتونه داشته باشه. یه قید دیگه هم هست. من میام رو لاین کلیک میکنم، کنترل نگه میدارم و اینو ما روش کلیک میکنیم. این در واقع چیکار کرد؟ ببینید من اگر این دایره رو باز کنم و به یک خط راست تشبیهش کنم، در واقع طول اون خط با این خط برابر شد. این کروی که این دایره داره طولش با این لاین برابر شد. اینم از قیدهای یک لاین و دایره. حالا بیایم دو تا دایره بکشیم، یکی کوچیکتر یکی هم بزرگتر. ببینیم دو تا دایره چه قیدهایی میتونن با هم داشته باشن. میام کلیک میکنم رو هر دو تا دایره، کنترل نگه میدارم و اولی میاد دو تا دایره روی هم ایجاد میکنه. الان دو تا دایره وجود داره ولی روی هم افتاده. خب پس این دو تا دایره است. ببینید کلیک هم کنم این قید روش مشخص میشه. کنترل زد رو میزنم. ببینیم دیگه چه قیدهایی میتونیم داشته باشیم. این قسمت هم شما میتونید قیدها رو انتخاب کنید. قید مماسی وجود داره یا تنجنت که دو تا دایره نسبت به هم دیگه مماس میشن. کلیک کنیم اینجا قید مشخص میشه. قید بعدی قید کانسنتریکه. در واقع دو تا دایره هم مرکز میشن. خب دو تا دایره توی یک نقطه در واقع رسم شدن. کنترل زد میزنیم. دوباره میام دو تا دایره رو انتخاب میکنیم. قید ایکوال وجود داره. دو تا دایره برابر میشن. خب الان این دایره طولش هست 374. من کلیک کنم و بدمش مثلا 500. اون دایره هم طولش 500 میشه. بیایم نشون بدم بهتون. ببینید این دایره هم طولش 500 میلیمتره. این از این. میام دوتا رو حذف میکنم. بچه یه چیزی هم بهتون بگم. مثلا من میام لاین رو از اینجا انتخاب میکنم، یک لاین ترسیم میکنم یا یک اسمارت دایمنشن رو میام انتخاب میکنم. اینجا میتونم دایمنشن بدم. یک راهی وجود داره که شما سریعتر بتونید اینا رو انتخاب کنید. شما کلیک راست ماوستون رو نگه دارید. ببینید و به سمت بالای پایین در واقع کلیک راست رو نگه دارید. ببینید شما میتونید اینجا انتخاب کنید دسترسی زودتری مثلا به لاین داشته باشید. کلیک راست اگه نگه دارید و سمت چپ ببرید لاین براتون انتخاب میشه، یا کلیک راست رو نگه دارید به سمت بالا ببرید اسمارت دایمنشن براتون انتخاب میشه، یا اگه به سمت راست ببرید در واقع دایره براتون انتخاب میشه. به سمت پایین هم رکتنگل براتون ایجاد میشه. شما میتونید اینا رو تنظیم کنید ولی بهترینش به نظرم همینه. حالا میتونید کاستومایزش کنید. حالا تو ادامه شاید توی ویدیوها بهتون نشون دادم که چجوری بتونید اینو کاستومایزش کنید. ولی شما از این به بعد پس برای اینکه مثلا لاین یا اسمارت دایمنشن رو انتخاب کنید، این کلیک چپ رو نگه دارید و به سمت چپ ببرید. لاین انتخاب شد. به سمت بالا اسمارت دایمنشن یا دایره به سمت راست، 4 زلی هم به سمت پایین. خب دیگه توی قیدها چی مونده؟ ببینید میام دوتا لاین بکشم. اینم بهتون بگم. شما اگر انتهای لاین کلیک کنید و روی این لاینتون هم کلیک کنید، دو تا قید دیگه براتون ایجاد میشه به نام مید پوینت، که در واقع مید پوینت چیکار کرده؟ اومد انتهای این لاین رو به وسط این لاین متصل کرد. کنترل زد میزنم. میخوام این نقطه و این نقطه کنترل نگه میدارم و این نقطه به هم متصل شن. میام قید کانسیدنت رو میزنم. خب این دوتا نقطه به هم دیگه متصل شدن. کنترل زد میزنم. یا میخوام این نقطه به مرکز، در واقع شما اگر رو لاین نگه دارید بیاید وسط ها، خودش مرکز رو به شما نشون میده. میخوام دوتا به هم کانسیدنت بشن یا متصل بشن به این صورت. بچه اگر مرکز این لاین بره شما نمایش داده نشد، رو لاین کلیک راست کنید و select midpoint رو بزنید.
الان اینجا ببینید یکم باگ داشت ولی برای من نمایش داد و روی این کلیک پوینت کلیک میکنه، این دوتا رو با هم کانسیدنت میکنه به این صورت. خب این بوده از قیدها. حالا توی تمرینات ما بیشتر با اینا کار میکنیم، اونجا کاربردشون رو متوجه میشه. پس اگر الان یکم دید براتون سخته، نگران نباشید، توی تمرینات ما کامل با اینا آشنا میشیم و باشون خیلی کار میکنیم. ممنون که تا اینجای ویدیو همراه من بودید. آموزش تب اسکچ به اتمام رسید. از ویدیوی بعدی ما تمرینات دو بعدیمون رو شروع میکنیم. حالا از تمرینات مقدماتی شروع میکنیم و ساده تا پیچیده. امیدوارم که از این آموزش راضی بوده باشید. امیدوارم که هر جا هستید سالم و سلامت در کنار خانواده باشید. تا ویدیوی دیگه و آموزش دیگه، خدا نگهدار.